شهرمون پر شده از پرورشگاه‌های مارهای پرورشی که نتونستن مهره خودشون رو دفع کنن و این مهره‌ها توی سرشون جا مونده. من امروز اومدم با یکی از این مارهای پرورشی که مهرش دفع نشده و ما خودمون باید این مهره رو از سرش در بیاریم. تا انتهای این کلیپ همراه من باشید. قراره با هم مهره‌ها رو از داخل سر مار خارج کنیم. شما خیلی راحت خودتون میتونید این کار رو توی خونه هم انجام بدید. احتیاج داریم به یه چاقو، روی سر مار یه برش کوچیک ایجاد میکنیم. اول از سر مار خارج کردیم. حالا بریم سراغ مهره دوم. مهره دوم هم با یک فشار کوچیک از سر مار خارج میشه. این هم مهره دوم. این فقط یک ترفند کلاهبرداری بود. چند درصد از شما تا الان گول این ترفندها رو خوردید و پولتون رو از دست دادید؟ آنی که اطلاعاتتو نسبت به مهره مار کامل نکنی خیلی راحت میتونن سرتو کلاه بذارن. این مار یک مار پلاستیکی بود و این هم صدفهای آبزی معروف که به عنوان مهره مار اصل به شما عزیزان میفروشن. اگر میخوای باز هم از این ترفندها بهت آموزش بدم با پیج من همراه باش.